خانمان محترم با عرض تشکر و سلام از اینکه تشریف آوردین، مخصوصا از خانم‌ها و آقایانی که از شهرهای دیگه و کشورهای دیگه تشریف آوردن، خیلی خوشحالم که بالاخره پس از مدت زیاد موفق شدیم که برنامه شب شعر امشب رو عرضه کنیم. این شب شعر با وجود اینکه آقای نصفایی نزدیک 5-6 ماست که در یک تشریف دارن، مدت ها به تأخیر افتاد، چون نظر ما به نظر آقای نصفایی بود که این برنامه با سایر برنامه‌هایی که در یان اجرا میشه تناقض پیدا نکنه و آقای نصفایی گفتن که میشه برنامه‌ای که از سایر کشورها مخصوصا از یان از ایران که میاد اولویت داشته باشه. در این جهت ما این برنامه رو به اولین فرصتی که با نظر سالن و وقت برای ما مختصر بود موکول کردیم. همزمان با برنامه شب شعر آقای نصفایی که دقیقا بعد از 15 سال اولین بارشون شب شعر اجرا میکنن، آخرین کتاب ایشون هم طوری که مرازه فرمودید چاپ شده به نام مهری صبح که در بیرون میتونید دوستان عزیز سرداران گرامی خانمها آقایان، در واقع من وظیفه‌ام اینجا نیست که سیاوش کسایی رو معرفی بکنم. حضور شما در جمع خودش شاهد و نماینده است برای اینکه کسایی بنده کافی معرفی شده است. گفته بود در مورد شعر کسایی احتیاج به شعر شناس داره، آدم کاردانی داره که متاسفانه در حد من نیست. امیدوارم که بشه در مجال دیگه این رو واگذار کرد در صورت که استاد خودشون ها ولی به یک مطلب باید اعتراف کرد، کسرایی جزو نوادر شعرهای ایرانه. با وجودی که شعرها و نوشته هاش سر زبان ها افتاده، بارها و بارها خونده میشه، ولی کسی از خود شاه سراغی نداره و ناشناس خود شاه. من از آرش کلامگیر صحبت نمی‌کنم. که بعد از انتشار منظومه که در 37 سال پیش بوده، میلیون ها پسر در ایران زاده شدن نام آرش به خودشون گرفتن. باز من از آرش صحبت نمی کنم که حکومت وقت با وجود اینکه خود شاعر رو به کنار یاد بود و از کارهای دولتی محروم کرده بود، مجبور شد اشعار رو بخشی از آرش رو با حذف اون قسمت‌هایی که قابل حذف براش بود حتی در کتاب‌های درسی خودش می‌کنه. من از اون دو بیتی‌هایی صحبت می‌کنم، از تصویرهایشون صحبت می‌کنم، از یک بیتی‌هایشون صحبت می‌کنم که همه جا سر زبون بوده، خوانده شده، به دل نشسته ولی شاعرش ناشناس بوده. به گمان من این پرده‌پوشی و ناشناختگی از طرفی به خاطر محفوظ بودن یا ناپیدا بودن از چشم و گوش پلیس‌های سیاسی دولتی و حکومت‌ها بوده و از طرف دیگه نشان دهنده فروتنی همیشگی استاد سیاوش کسرایی است. من به ندرت به خاطر میارم یا حتما هیچوقت به خاطر نیاوردم که کسرایی تن به یک مصاحبه رادیویی تلویزیونی یا مطبوعاتی داده باشه. در مدت کوتاهی که استاد اینجاست، این سعادت برای من بوده که چند جلسه با ایشون بگذرم. استاد کسرایی دارای دو چهره است. یک چهره رسمی که ما از طریق کتاب‌ها، نوشته‌ها، سروده‌هاش می‌شناسیم. یک چهره دیگه داره که باید با اون زانو به زانو نشست، ساعت‌ها و روزها وقت صرف کرد تا استاد رو شناخت. از صفای درونی او پی برد. به بزرگواری این مرد احترام و خاش به ایمان بود. متاسفانه من خیر مقدمی رو که قرار بود اینجا بگم حذفش کردم و واگذار می‌کنم به چند تن از دوستان که بخشی از شعرهای سروده شده استاد کسرایی رو در اینجا قرار بدن و این در واقع نوعی خیر مقدم من خواهد.
معتبر داری من عشق نبیدنده شدم. گفتی و گفتم ز امید، خواندی و خواندم به امید. نیک نوشتی به دلم، نیک نگارنده شدم. از دل و جان پایه زدم، پایه گران مایه زدم. ثابت در سایه زدم، طالب آینده شدم. تا پرفم سوختمی، رفت در آموختمی. بال در آوردم و باز شعله باینده شدم. مرغ همای سفرم، فیه و فیام سهرم. با شب و شب کار همین سخت ستیزنده شدم. با تو همه شاد شدم، من ز تو آباد شدم. مجد بهداد شدم، زنده و زاینده شدم. ای گل خورشید جبین، خیز و در این صبح ببین. دانه نشاندم به زمین، باغ برآرنده شدم. آه از آن تیش مرا، کند من ریش مرا. کندم و افروخت مرا، سوخت مرا، سوخت مرا. کنده شدم، کنده شدم، آتش افکنده شدم. در همه آفاق جهان دود پراکنده شدم. جرعه‌هایی
را زنبن ها یه باران ها شنیدن بیتکان گهواره رنگ کمان را در کنار باد دیدن یا شب برفی پیش آتش ها نشستن دل رویه های دامنگیر و گرم شعله بستن آری آری زندگی زیبا زندگی آتشگهی دیدنده تا برجاست گر بیفروزیش رقص شعلهش در هر کران پیداست ورنه خاموش است و خاموشی گناه ماست پیرمرد آرام و لبخند کنده در کوره افسرده جا افکند چشمهایش در سیاهی های کروم جستجو میکرد زیر لب آهسته با خود گفتگو میکرد زندگی را شعله باید بر سوزنده شعله ها را هیمه سوزنده جنگلی هستی تو ای انسان جنگل ای روید آزاده در این افکنده روی کوها دامن آشیانها بر سر انگشتان تو جامی چشمها در سایبانهای تو جوشنده آفتاب و باد و باران بر سر دفشان جاد تو خدمتگر آتش سربلند و سبز باشه جنگل انسان زندگانی شعله میخواهد صدا سر آدمون شعله ها را هیمه باید روشنی افروز کودکانم داستان ماز آرش بود او به جان خدمت گذار باد آتش شناور سوی ساحل‌های ناپیدا به موج رهگذر به موج همسفر گریز ما نیاز ما نشید ما فراز ما شتاب شاد ما با هم تلاش پاک ما توأم چه جنبش ها که ما را کنید روی پرده دریا شبی در گرد بادی تند روی قله خیزا رها شد روز آغوشم جدا ماندم ز دامانش گسست و ریخت مروارید بی پیوند من بر آب از آن پس در پی همزاد ناپیدا بر این دریای بی خورشید که روزی شب چراغش بود و میتابی به هر ره میرم نالم به هر سو میدم تنها چون دود شمع شب از شعله برخیز
گریز گیسوان بر بادها نیست. بپرداز بپرویز چو رقص سایه ها در روشنی شد، چو پای روشنی در سایه ها زهی زنگی بر انگشتی بیاویز، نوا و نغمه ای با هم بیاویز. دلارا نیارا گهی بردار چنگی، به هر دروازه رو کن، سر هر رهگذاری جستجو کن، به هر راهی نگاه، به هر سنگی درنگی، درخص و شهر را پرهای رو کن، به من دامن بگیر و بی سبت کن، ستاره دانچی کن، نیکوبت کن، نظر بر آسمان سوی خدا کن، دعا کن، از دیگر خدا را یا آهنگ ما کن. منت می پویم از پای افتاده، منت می پایم اندر وام، اندر جام باده، تو برخیز، تو بگریز، برقص آشفته بر تار ربابم، شدی چون مست و بیتا، چو گلهایی که می لغزند بر آب، پریشان شد بر امواج شراب. باید روزه گذار میکنم هم به بازخانی در آمد موقعی صبح آخرین کار بزرگ استاد کسرایی میپردازم که این در آمد رو ایشون به خواهش برخی از دوستان عنوان کلید برای ورود به این منظومه نوشتن. در سفینه بزرگ فردوسی مقنی یافتم سرشار از زیبایی‌های زندگی و آغشته به تمامی تاریکی‌های مرگ، نگین سرخی با تلطعی سیاه، قطره‌ای به گنجایش دریا روی دریا، آرامش و طوفان، ناف ساکن گردابی که بحر یار در پیرامون به تلاطم می‌آورد، تماشا را پیش رفتم و موجم فرو کشید. آرش کمانگیر میوه جوانی بوگنده و با فرسنگ‌ها فاصله مهره سر میراث سالخوردگی من است. اگر شباهتی در میان این دو شعر باشد، در وجه کلی آنهاست که هر یک با زبان روزگار خویش در جستجوی پاسخی به ناامیدی اند. آرش و سهراب گردانندگان این دو منظومه اگر از یک خون بوده باشند، اما هر یک را وظیفه دیگر است. آرش با بر جا نهادن گرد تن از سد مرگ برمی جهد و نه جان خود که جانهای بیشمار دیگری را می رهاند که جز این لا بر نمی تابد و راه دیگر را نیز نمی نماید. اما سهراب نوخاسته خیرخواهیست خطر کرده و خطا رفته با خنجری در پهلو که دادخواهانه نگران سرانجام داوری بر کار خویشتن است و اگر شبنگام به تبسمی چشم فرو می بندد، سحرگاهان به تشویشی دیده می گشاید. آرش سپاس زندگی گویان چنان که خود اراده کرده میگوید، ولی سهراب تماشاگر ساده فریبی های حیات، هنوز زندگی را نزیسته است که فرجام شگفت را بر خود فراهم می کند. در جهان واقعیت که آرش ها اندکند و سهراب ها بیشمار، کابوس این رستاخیز هولناک هر روز و هر شب و در همه احوال با ماست و ما نیز چون او، اما با خنجری در پهلو در جان در برزخ مرگ و زندگی نوشدارویی نایافته را انتظار بکشیم. بیهوده نیست که در گردباد برخواسته باز شاهنامه است که با تصویرهای برجستش زیر چشم ما ورق میخورد. تخمینه های بی فرزند و بدون همسر، سهراب های نوخاسته سرگردان، گندآفرین های دلپذیر بیعشق مانده، رستم های خودشکن، سیاوش های بیگناه، اسفندیار
یارهای فریب خورده و بسا خود کامان و ناکامان دیگر و حتی سیمرغ‌های با آبشان خزیده و سمنهای ریساز و بعد رها شده جدا جدا در سرزمین به خداوند. و چون این است که حیاهوی خیلی آوارگان از سراسر جاده‌های جهان به گوش می‌رسد. در این هنگامه پرآشوب که میهن بلاخیز ما نیست در کشاکش بود و نبود نام و تاریخ و فرهنگ خویشتن است، من نقره صوف را به دست شما آگاهان می سپارم. همچنان که یک بار در 37 سال پیش آرش را به شما واگذاردم و شما او را در دست و دامان و گهواره دلهایتان به برومندی رساندید. نقره صوف گاه شناساننده تبار کسی است، گاه زیب و زیور بیسوان یا دست و گردن و کلاه و بازو و بازوبند و یا چون انگوخته پشتبانی رفاق. اما و همچنین مهره سرخ میتواند که گاه چون سپوده ای فرداور نمودار و نقش پرداز منش و کردار آدمی نیز باشد که به ویژه در چنین حالتی فاجعه سهلنگاری دست بردن و ستاندن این امانت گربه هاست. در مهره سرخ سخن از خطاهای خطیر نیکخواهانی است که شیفتگی را به جای شناخت در کار می‌گیرند، شتاب زده و با دانش اندک تا مرزهای تباهی می‌رانند و اینک تاوانهای سنگینی که می‌بایدشان پرداخت. پس که بنابراین پراکندگی میوه آن تلخ دانه‌هایی است که خود بر این زمین افشانی و اکنون باربر شده است. هر که را آرمانی در سر و آرزویی در دل است، در سیاه چهار جدایی با خویش میتاند. و اما کلید گم شده این سیاه چهار بزرگ، آرزو داشتم که این منظومه نخست در ایران همان جایی که باید انتشار می‌یافت، ولی با همه کوشش دوستان این کار نیز میسر نگردید. استاد رنگ پاکشی. پس از من شاهدی آید که توفان را نمی‌خواهد،
نمی جوید امیدی را در اون یک صدف در قهر دریا با نمی شوید به نوج عشق چشم نوید پس از من شاعری آید که می روید و ساق شعرهای دید نمی گیرد به خود زیبایی پرپر نگاه جستجویت شاد پس از من شاعری آید که با چشمم ندارد آشنایی آسمان های خیال او و او شاید نداند گنچه های عمر ناسی را به من بشکفت در کامش و یا شاید ندارد در سهرگاه درودش همچو شد من رنگ خواهم پس از من شاعری آید که من لبهای او را در دهان شعرهای خویش بیبوسم اگرچه او نخواهد ریخت اشکی بر مزار من او را در میان اشک و خون فرد میجویم و من او را در اون یک سرود فرد خواهم سرود Make him demand, have nefasa, at the moment.
زمین مردم گم کرد من نام سیاه فریاد رسم در شب دسترد پروبار از آتش اهریمن رفت به امان دار هم ساغر پرمه هم تاج پرسان هم تاج زرفشان که هدم گوشه زرین بی ساغر لبریز اندوه زدایت دلم با می دیرین با آنکه در میکده را باز ببستم با آنکه سبوی می ما را بشکستم با آنکه گرفتم زلم توبه و پیمانه زدستم با محتسب شهر بگویی که خوش داد خوش داد که من مست می پرشده هستم. این مناسبت می خوانم اولی پاییز دروغ
بر سینه سفید لب تو نوار خون آویختم، با صبحگاه سر به تو فریاد گرم دوست آمیختم. پاییز دیده سحری رنگ سخت و کار واریز قصر ابر تو در شامگاه صبح نقش امیدهای به آتش چسبه است، در زردی نسیم تو در باغ های رخ فرمان مرد بر تن مرد شکسته است. دروازه ها گشودی و تابوت های گل از شهر ما گلید، عطر هزار ساله امیدهای ما با رنگ سرخ خون بر خاک تو مشکید. فردای برفریز پاییز هنگام به رویش گل یخ از کنار سنگ این درد قندیل های یخ را چه کسی ذوق می کند، وین جام های می را چه کسی آفر بزند. پاییز ای آسمان رقص کلاغان خوشگوار، گلخانه شکست در شاخه های برگ، در این شب سیاه که غم بسته را بینی کو گوشه ستاره، کو ابر کوچک کشان سنگ برش تا مشهد امید. وقتی سوار هست و هماورد گور هست، بر پهنه نبرد سمند دلاوران چوگان فرد را امید بور هست، آویز های قمزده برد های خیز ویروز های گس، چون شد که بوسه هست و لب بوسه خواب نیز، چون شد که دست هست کسی نیست دست راست. در سرزمین ها بیهوده نیست بلبل ما شفته را نداد، در هیچ با مگر باغ ما سیاه، یک سرخ گل نمیشه گفت با چنین صفا، یک سرگذشت نیست چنین تیر و تبا. در جویبار اگرچه میدود الماس های در، با آواز خویش را میخواند پرسوزتر شبگیر ره گذر، لیکن در این زمان بیمرد مانده این پا ای دیر عزیز تمنگیز دارد. سرگرد وکیلی افسر که سیر سنسیر فرانسه بود، شاگر بردن سنسیر فرانسه بود، در آخری شبی که بیتی باران میرفت انگاه خداحافظی رو کرد به دوستان غیر نظامی خودش و گفت دوستان خوشا باقرده بود، شما دست کم یک زنده باد مرده باد گفتید، یه حیاکوی کردید، ما صدایی هم بر نیاوردیم بر نفت. من شعری که ساختم با اشاره به همه شخصیت امکانواتور و فکری وکیلی به نام سرگذشت شمشیر است. یک روز دست رنج مرا برداد، یک روز دست رنج در کارگاه آرزوی خویشتن مرا بر شعله ها نهاد و تنم آبیده کرد، با چکشم بکوز به سندام آزمون، فولاد را به گوره دیگر بکنی کرد. روزی دست رنگ مرا فردار شمشیر نمان کرد، بانگا تا قیدایی آزاده من رسم، بانگا تا زبانه کشم روز انتقام، پرمان به گوشه اندر میان ماندم. پر انتظار یک عمر در میان، همراه به بس حماسه نشکفته قرون، بس در کمین نشستم بستم زبان به کام. روزی که خصم مست آتش کشوده ره زده میدان گرفته بود و دم بود تا که من فریاد آورم که من هستم،
دشت آهو ستاره. من آن دشت بر سر گذشتم که یک شب به بیگاه گم کرده آهوی دلجو. من آهوی رهپوی بیباز گشتم که در خواب بیند بهارانه دشت گلگون. منم اختر دور دستی که فانوس چشمانش افتاده از تو. نمی بیند افسوس افسوس دیگر نه دشت و نه آهو. Thank you.
دست بنی آدم خفه رنج و خفه غم را چو دیدی بر سراسر تاق گیتی نقش درم را به دلداری سرا دادی اگر غم لشکر انگیزد که خون عاشقان ریزد من و ساقی به هم سازیم و بنیادش براندازیم بیا ای پیر روشن دید دلی بر چشم من بچین نگه کن ترکتاز لشکر غم را به خون دردیدن ساقی به خواب افتادن عشاق آدم را به فرش گل جهان میخواستی در بزم و پاکوبی فرک را سرد بشکستن ستاره ز آسمان بودی رسنهای زمان را تا بگسستن به تومار زمانه طرح نو بستن دگر بنگر سیه پوشان پریشانان نی از خون دلوشان شکست پر و باران قفس این دور پروازان غمگین بین کتاب پهلوانان را دگر خواهان این نظم فداوین بین ببین این برگ ریزان وفا بین فصل ماتم را ببین بر دامن گل خون شبنم را اگر مرد خراباتی جهان خون خرابات است چه می‌پرسی زمین خانه زمین غمخانه فوق و خرابات است شرابی نیست شمعی نیست جمعی نیست در این خونخانه مرگ سنگدل ساقی است نه یاری نیست رفیق غمگساری نیست از این باغ و از این بستان پس این تابوت گل با کاروان رفته است پریشان طاقلی رفته است و یار مهربان رفته است تهمتر رفته است شکنم بود اینجا به چشم بسته در سبرا بیند خواب برکن بیا چشمی به سوی رفتگان ترک کنیم بیا از برگ سوزان شقایق باز هم برگی به دفتر کن غزل نبود دگر آیین دار عشق و زیبایی غزل چون خانه های ما سیاه است و پر از آه است و رنگ نوشکیبایی خوشا شعر تو شعر شور و شیدایی خوشا شعری که در نوآفرینی مردمی میخواهد آدم را آدم را یا حافظ تو ای باقی به رحمت شو مرا ساقی که تنها مانده ای از بیشمار عاشقان من رسول مردگان نابهنگام جهان من به دلداری فرود از فرازم شد به قربتگاه من با من بسازم شد از آن باده که خون آفتاب و تاک می نامی از آن باده که تا برگی از جان خون رستاخیز گهگاهی نیاشانی به ده جامی که یک رفت بشکنم غم را آن یک برکشم غم را Thank you.
تازه ز جنگل سر از ضربه تبر و پیکر سلاحی من یادگاه کاشت. با من بگو سخن ز شکستن، هرکس شکستگی به بله ما شگرف نیست، بر ما عجب شکفتگی اندر باد هاست. صد بار اگر به خواب کشندم، صد بار اگر استخوان شکنندم، گاه نیاز باز آن دینم که شغله برمیزم، آن ریشم که جنگل از آن خیزم. من به باکو رفته بودم و اونجا رفتم کنار خسن کارهای سال در ایران بودم و که شمال میرفتم به اون طرف دریا نگاه میکردم که در می فرو رفت و به طرف انتهای خوب فرو میرفت و همیشه فکر میکردم که در اون سو خبرهاست و من دورم و حسرتی در دلم بود. این بار در باکو از این طرف دریا رو نگاه میکردم و اسم این شعر من هست از این سو مختصر. دریا دوباره دیدمت افسوس بی نفس، پوشانده چشم سبز در زیر خار و خس، دامنشان به ساحل بیرون زدن از پس. دریا دوباره دیدمت آرام و بی‌کلام، دلتنگ و تلخ‌کام، در جامعه کبود سراپا نگاه و بس. ابریست چشم تو، ابریست روی تو، تا شرمناک خاطر تو ابریست. خورشید خوبیان در عمق آب‌های تو مدفون است، اما به هر دمی که چو سالیست در گذر، من آفتاب طالب، من آسمان صبر تو را می‌کنم قرص. موجت کجاست تا به شکنهای کاکلش عطریز خاک و خانه خود دستجو کنم؟ موجت کجاست تا که پیامی به صدق دل بر ساکنان ساحل دیگر همراه بکنم؟ اینجا قریب منده پراکند خاطریست دل بسته شما رو به امید هیچ کس. دریا وطاق رو با من سخن بگو، تو مادر من به محبت مرا بگو، گرد قریبی از سر و رخسار من بشون. دریا مرا دوباره بگید و بکن ز جا، بگذار همچو موج بار دیگر ز دامن تو سر در آورم، در تون خیز حادثه فاموس برکشم، دستی به داغ‌های دلها در آورم. دریا ممان مرا مخواهم کنی فبس. در پشت سر مخاطره، در پیش رو هلاک، مرگ هوا گرفته و پابستگی به خاک، بر اشتیاق جان سر میزه پیش و پس. وان من موت رفتم، اما تو ای کمند دو تازه کن نفس. بشکفت و گرباد و گل بستقیز باش، با صد هزار شاخه فریاد سر برا، مرد بلند دار توفان در نفس. نظامی شعری دارم. آینه گر نقش تو به نود راست، خود شکن تا آینه شکستن خطاست. اما وقتی که زنان ما در اجتماعی زیست میکنن که آینه آینه دق هست، من نگویم آینه را بیدن کرد. زیبای من
گریستنم چیست؟ زشتت اگر نماید آینه برخواست، آینه راست نیست. آینه ها نی هم دگر چشم نطقه بین، آینه ها زبان سخنچینی هم و بس. اوریان مشو برابر آینه زین ها تا راز تو بیان نکنند پیش چشم کس. بالای خود در آینه مشکن به آیه ها تصویر دم قمت را هر دم فزون کنند. گیسو به روح مریض و ز درد چهره متا دستی برا کاینه را پاچه می کنند. آینه را بیفکن تا رو به هم ندید، باشد به دست خویش مداوای هم کنید. وان دست را که آینه دار ملال دوست زان پیشتر که مشت برابر قلم کنید. آینه می نماید عشق تو را بدهد، آیا دری به روی درون می گشاید؟ آینه حال را همه تصویر می کند، فردا به آرزو را کی می نماید؟ زیبای من بگوی اینک به دو که ریستنم چیست؟ بیرون ز آینه آیا دری هوای من نیست؟ باران‌های فاقه و مرزهای مشکوک اتفاق می‌افتد.
بار که چندین مرد قیافه در داخل ایران نمیدارست که ما نصد باشه، من شعر ساختم که دیگر به چوخه آتش نمیدهند تمام، دیگر به چوخه آتش نمیدهند تمام. به طعم شب سفری میکنیم در تابوت، هوا بد است، تنفس شدید، جنبش کم و بوی سوختگی، بوی آتش خاموش و شیوه‌های سمندی که دور می‌رود. میان پشپش اوراق و الوداع و امان نشسته شهر زبان بسته، باز در تب سر و راه بسته نماید سفری به تابوت. به در شب سفری میکنیم با کندی، چه میکنیم؟ کجایی؟ شهر معمن کو؟ شهاب شبزده در نوار تابوت، هجوم از چپ و از راست، دام در راه، عبور وحشت ماهی در آبهای سیاه. بگو به دوست اگر حال ما بپرسد، دوست نمی کشند کسی را، نمی زنند به دار، دیگر به جوخه آتش نمی دهند تمام، نمی زنند کسی را به سینه قنچه خون، شدید در وطن ما کبود. بگو که سرکشی اینجا کنون ندارد سر، بگو که عاشقی اینجا کنون ندارد قلب، بگو بگو به سفر می رویم بی سر و قرار. بگو به دوست که دارد اگر سر یاری، خشونتی برساند به گردش تبری، هوا کم است، هوایی شکاف روزنه، رفیق هم نفس اینک نفس که بی دم تو نشاید از گل این سینه برشود نفسی، نمرده این گواه این دل تفیده به خشم، نمانده این نشان ناخن شکسته به خون، بخوان تراک تن ما تا از جراحت جان، نهفته جسم نهیب امید در آبوش که در شد سفری میکنی در تابوت. پرنده داشتن چشمهای بارانی، پرنده خواستن آسمان درون دل است، پرنده کوچ، پرنده لانه شاخ فصول بنهادن، پرنده آبر همواره خطر بودن، پرنده خونه گرفتن به میله های قفس، پرنده شوق رهایی، پرنده آواز است، پرنده چیدن گلبرگ های ناامیدان، پرنده رد شده از مرزهای ممنوعه، پرنده سینه سپردن به خال سرخ برا، پرنده برد دلاویز نام آزادی است. و ایشون که به من گفتن فکر کردم که در هر حال
خوبه که برای شما بخونم. به من گفتی که دل دریا آقای دوست همه دریا ناری آقای دوست دلم دریا شد کنانم به دستم مدش دریا Thank you.
مکرم کنم. من بایستی که از وجود ناظری که موجبات استقرار من در اینجا فراهمان تشکر کنم. من باید از دوستان جوانی که با خوشرویی اتاقک من و همسرم رو سفید کردن، نجاری شو کردن، لوله کشی شو کردن، سیب کشی شو کردن تشکر کنم. من بایستی که از همسران جوانی که با دقت و نظافت و کامل قلعه‌گیری و آمادگی جزوی مهره سرخ برای چاخانه سرمن آوردن سپاسگزاری کنم. من بایستی که از دوست عزیزی که ما رو راهنمایی کرد به منابع مالی که در این سرزمین وجود داشت مثل فوند اپلیکاسیون و شهرداری سپاسگزاری کنم. من بایستی که همچنین از کسانی که برای ترجمه کارهای ما تو گرفتاری های رفت آمد اداری در اینجا بود که ما یاری دادن تشکر کنیم. من بایستی که از هنرمند محترم که این پروسیجر رو تهیه کرد، از کارگران صحافی، از آتلیه معروفه و از دوستان قدیم و سروران قدیم هم که تهیه کرد زیست میکنم و شما فرد بزرگواری که سالهاست اینجا را میشناسید و همیشه من مشغول ارائهشون بودم تشکر کنم. این همه سپاسگزاری به من مثل پشتوانه بود، مثل یک گنجینه ای بود که مرا گستاخ کرد که اینجا بتوانم که به شما به این راحتی سخن بگویم. بلا من واقعا اینطور که فرمودم دشمنداز بود که حرف زدن عادی با دیوار روبرو صحبت میکرد. بنابراین با همین پشتوانه هست که من آرزو میکنم که دوستان تازه ما امکانات جدیدتری را اگر دارن، نه تنها در مورد سمینارهای چاپی که دیگر، بلکه در مورد فراهم آوردن یک کتابخانه بزرگ، کتابخانه بزرگی باشه برای همه ایرانیان و همچنین برای اینکه ما بتوانیم یک بنگاه انتشاراتی را برقرار کنیم، اگر دارن و میتوانند تحصیل کنند در صورت موافقت با این پیشنهاد میتوانند که از خودشون را بیعت امنای تکیه کنند و مقبول باشند. اما نکته بسیار جالب این همخواهی برادرانه، خواهرانه، صمیمانه و انسانی هنرمندان از گروه‌های مختلف که در اینجا امشب با من کردن که واقعا من هیچ گونه نمیتونم جوابگوی این همه محبت باشم. خانم سوزن مفتومی سروش ایزدی رو در پاک گرم میشه من رسول دارم و به روز هشمت به من یادآوری کرد که اگر یه روزی از کارگاه کاوه چرمپاره بیرون میامد و خوب باقا میشد، حالا آرش کمانگیر از کارگاهش رو بیرون میامد. من دوست میدارم بازوی این کارگرها و این آهنگرها رو امیدوارم که با همدیگه و در کنار هم بتوانیم شبهای بیشتری و مسائل کار بیشتری تفاهم کنیم. الان اگر ده دقیقه میردم دوستان به جایی سر کنم در آشیانه آورم. اون چه دو که سبز خواب برکنم بل بلک بارون بایدت که آشیانه آورم. گفتم اون نهان نورسیده را شایدت قیام قامتی تمام تا رسید که سر برا استاد آورم. شب زنیمه رفت و صبح بر دریچه میدارم میخواد دیگر چرا بسانی نیست رامتی سمند توسنو نمی دوند صد اگر که تازی آنام شاخی رمیده اون گل سفید ناروا سپرده بر گذار کوچه ها می شود دیگرم به سوی خانه آوری یا اگر بخانمم به ناز باز ایسیاد چک این شب سیاه را بخواهم آمد سر به پیچی و نشیب گیسوان پشتش آج شانه آمد. رفتی از برابر نگاه همه درخت شعله ها باز چشم دارم که از کنار گوشه شبی زمانه آمد. بی تو می کشد زمانه می شود که با من امید تن همدلی کنیم هجوم بر زمان آوری.
پیوسته می آمیختم پندار مرواری بودن با فلک خاموشانه می خوشتیم در پشت دیوار درم دوستان ارجمند می دانم که ما مرغی افسانه‌ای داریم به نام ققنوس تقریبا این چیزیست که فرنگی‌ها بهش میگن اسفنکس این مرغ که بعضی ها مختلف هستند که موسیقی از روی اون ساخته شده به جهت اینکه منقار بلندی داره که صد سوراخ بر منقار هست و وقتی که این مرغ نفس خودش رو در باد نفس خودش رو هواش رو در منقارش میدمه آهنگ‌های بسیار دلانگیزی از اون بعد میاد که همه مرغان به دور خودش جمع میدن و این مرغ برای ادامه نسل خودش باید در آتش بسوزه تا بچه های اون از میان آتش متولد بشه. اینجا ما با سرگذشت یک ققنوس پیر هستیم، ققنوسی که آتش برای سوختن پیدا نمی‌کنه. ققنوس پیر چون قفس نغمه و نوا دلتنگ و پرملال خاموش آنچنان که گمان می‌برم لال پرواز این مرغ دیرسال انبوهه عزیزترین در یادها اینک سرگشته ایست در نفس سربارها نه شعله‌ای که بال در آن سوسته شده نه آتشی که در دل گلخانه های آن تن را همه بسوزد آینده پرد ققنوس در به در خاکستری سرد که در باد می‌رود با بال‌های خسته بس راه بیکران که می‌سپارد بر هر اجاق رفته زنا و نفس به راه می‌نگرد باشد که شعله به شعله دیگر گره زند آتش رها کند اونگاه یک سره تن را در آن رها کند پرواز آورد ز سکون پرواز آواز آورد ز سکون آواز افسوس گویی در این دیار دیگر شعله خفته است یا نابکار دستی بساط آتش را از پیش چشم و عرصه این مرد رفته است در سرد سیر می گذراند در زمحریر تن می نرزد رو به تن در پیش تا به در پروبار می زند خواهد به پنجه ها که جان بدراند اون بار دارد آخر اما زایش نمی کند ققنوس زنهارت از گدایی آتش سر کن به صبر تلخ و سطوح سفر بنی یا شعله هم ز سینه سوزان درو بکشید ققنوس زان پیشتر که سوختن تن بشایدد از جان دهید شعله فروزی نمایدد تا زادگان آتش آزاد خوشد ققنوس های شعله بره را در پرده های دود ببین ققنوس با مادر چه کردن با او چه می کنن مرغ هزار نغمه فراوازه جهان وینک یک زنده مرده جانک دست آموز تنهای سرگران در گمگمای بیشه مهتاب نوفته ققنوس زندان یادها با آتش نهفته جان در گیر و از دور دست شب خوبوی جمع همهمه برگوه آنها در مسکو نه مال از سال برخوی افتندان اون سه ماه دیگه من
اگر بارو نیا قبلیست. و من دفعه اینجا بود که این شعر هوای آفتاب رو سرودم. ملال ابرها و آسمان بسته و اتاق سرد، تمام روزهای ماه را فسرده می نماید و خراب می کند. و من به یادت ای دیار روشن کنار این دریچه ها دلم هوای آفتاب دارد. خوشا به آب و آسمان آبیت، به کوه‌های سربلند، به دشت‌های پرشقایق، به دره‌های سایه‌دار و مردمان سرخپوش توده کرده رنج روی رنج. زمین تیر پایدار، هوای توست در سرم، اگرچه این سمند عمر زیر ران ناتوان من به سوی دیگری شتاب کند. نه آشنا نه همدمی، نه شانه ایز دوستی که سر نهی بر آن دمی. تویی و رنج و بیم تو، تویی و بیپناهی عظیم تو. نه شهر و باغ و رود و منظرش، نه خانه ها و کوچه ها، نه راه آشناست، نه این زبان گفتگو زبان دلپذیر ماست. تو هزار درد بیدوا، تو هزار حرف بیجواب، کجا روی و هر که رو کنی را جواب. چراغ مرد خسته را کسی نمی فروزد از حضور خویش، کسش به نام و نام و پیام نوازشی نمی دهد، اگرچه عشق نیم شب گهی سبب کند. نشستم به بزم دوستان سرخوشم، به بوبخند و شعر و نقل و آفرین و نوش. سخن به هر کلام و شیوه زهر از یگانگی است، به دوستی سخن ز جاودانگی است. امان ز شب و خیال، امان چه ها که با من این شکست خواب میکنم. اگرچه بر دریچه‌ام در آستان صبح هنوز هم ملال ابر بار میکشد، ولی من ای دیار روشن دلم چو شامگاه توست، به سینه‌ام اجاق شعرخواب توست. نگفتم ات دلم هوای آفتاب میکند.
کشور توجه کنید. مجسم سازیست در برابر یک سنگ نگاه کرده که میخواد در اون سنگ نقشی که میخواد نقشی در پایش رو داره و اون راه نمیده، دل نمیده اندیشه مجسم ساز رهایی. گفتم ای نقش ناتمام، ای نیم کار سنگ، بنشینم و درآورم از کار. گفتم بسازم بردارم از جای، گفتم تو را تمام کنم این بار. گفتم که دل گذارم و جان بخشم بر پیکر تو در تن این تابوت. از خوابگاه سنگی تاریکت یک چشمه برکشم، شکی شکن شکن که شود گیسوان تو. پس ساقه سفید دهان را بر جای بازوان تو بنشانم. گفتم که خیلگی کنم و خارا بشکافم، الماس برکشم برشندیچه روشنان در چشمانهای تو بگذارم، تا قله‌های سینه گرم کند طلوع. این سنگ کار را با تیشه‌ام بکوبم و بتراشم. چندی به شب کمین کنم و راه شب زنم، مهتاب را بدزدم، مهتاب را به قامت تو پیروهن کنم. آری ببوشم از باشد که جاودانگیت را عیان کنم. ای در شبم نشسته و بگرفته روز من، ای سنگ، سنگ حامله، ای سنگ سر بگذار تا تو را از تخت بند ظلمت دیرین رها کنم. بگذار ای سمون که تا بشکنم تو را، بگذار تا برآوردم پربها. آه ای آزادی، وطنم قلب من است، قلب من زمان.
زندانی نیست. من نجستم واژه دلخواه و گرد حسرتش
بر دفترم باقی است و یارت را یاد کنون را که من عمری برای دوست کنم. برای تو شکستم، اگر میان
سنگ های آسیا چه دانه های سوده هم ولی هنوز گندم هم قضا بود مردم هم همانم اون یکانه ای که بودم سپاه عشق برگی هست شراب شور کارساز باقی هست دریچه های غرب باز کن سرود شبشکاف هم ز چهار سوی این جهان کنون به گوش میرسد من این سرود ناشنیده را به خون خود سرودم نبود و بود برزگر چه باک اگر برای از زمین هرانچه او به سالیان فشانده یا فشانده است وطن وطن تو سبز جوابم به من که من فرنده مهاجرم که از فراغ باقی با صفای تو به دور دست می گرفته پرم شده در پایان شعر می کنم به نام آغاز برای فرزندان همه فرزندان هم. با آنچه گفتم با آنچه گفته این سامان نیافت ولوله کن شعر رست این بسیار عاشقانه که دید بس کن واژه مان بسیار درد با آنچه کرده اند با آنچه کرده این به هر سود رانده این بسیار کاخ برشنه گردید باشون بسیار خانه مان بی سقف و بی ستون اینک تو آمد لبهای تو غزل دستان تو عمل سرزنده و ستیزگر و بیقرار تو فرهاد آسمان شکنه چکشان قرار عیدی شما تو آغاز کن مرا آغاز کن مرا فریاد کن دوباره مرا ای دهان عشق عزیز نترایی گوشن که